به نظر تو شانس چه نقشی در اتفاقاتی که در زندگیت رخ میده داره؟ و اگه به تو گفته بشه که شانس اصلا وجود نداره و هرچی تجربه میکنی تابع یک قانون دقیقه، قانونی به نام اصل علت و معلول. این ایده متعلق به ششمین اصل بزرگ هرمسیه، اصل علیت. این اصل میگه هر عمل، هر فکر و هر احساسی که تجربه میکنی در سراسر جهان هستی طنین میندازه و زنجیره بی پایان از رویدادها رو به حرکت در میاره. رویدادهایی که هر کدوم منشأ و مقصد خودشونو دارن. این به معنای انکار علیت در سطوح بالاتر نیست، بلکه به این معناست که ما حاکمان سطح خودمون هستیم. درک این اصل یعنی یاد گرفتن بازی زندگی به عنوان یک بازیگر فعال، نه صرفاً تماشاگر کنار زمین، در حالی که سرنوشت مهره‌های ما رو جابجا میکنه. تو این ویدیو ما عمیقاً به قانون قدرتمند علت و معلول میپردازیم و نشون میدیم چگونه میتونیم با بکارگیری اون خودمون رو آزاد کنیم و آگاهانه مسیر زندگیمون رو بسازیم. حکمت باستانی هرمسی میگه هر علتی معلولی داره، هر معلولی علتی داره. سطوح بسیاری از علیت وجود داره، اما هیچ چیز از این قانون گریزی نداره. در همین جمله ساده اما عمیق جوهره یکی از 7 اصل جهانی نهفته است، اصولی که واقعیت ما رو شکل میدن. قانون هرمسی علت و معلول فقط یک مفهوم فلسفی نیست، بلکه به ژرفای تجربه انسانی نفوذ میکنه. از طریق این قانون به ما یادآوری میشه که هر فکر، هر احساس، هر عملی که داریم در جهان بازتاب پیدا میکنه و زنجیره از اتفاقات رو میسازه که به ظاهر پراکندن، اما در واقع به هم پیوسته هستن. اون چی که ما شانس بهش میگیم چیزی جز یک توهم بزرگ نیست. هیچ چیز واقعا به طور تصادفی رخ نمیده. هر اتفاق نتیجه مجموعی از نیروها و تأثیراتشونه که ممکنه برای ذهن انسانی غیر قابل پیش بینی یا تصادفی به نظر برسه. شانس رو میشه نقطه تلاقی علتهای پیچیده دونست، علتهایی که هنوز اونا رو نمیبینیم و درک نمیکنیم. ما همیشه قادر نیستیم تمام زنجیره علل رو بشناسیم، اما بدون تردید هر علت اثر خاص ایجاد میکنه. این همون دانشیه که در اصل هرمسی علت و معلول به وضوح بیان شده. توانایی ما در انتخاب آگاهانه علتهایی که ما میخوایم در زندگیمون ایجاد کنیم به ما اجازه میده که از انفعال عبور کنیم و به ارباب مسیر خودمون تبدیل بشیم. با درک پیام‌های این قانون میتونیم آینده‌ای آگاهانه‌تر، مسئولانه‌تر و رضایت بخش‌تر بسازیم. آیا تا به حال فکر کردی چه چیزایی در اطراف ما هستن که سعی میکنن ما را به طور خودکار حرکت بدن؟ خواسته های دیگران، وراثت، محل تولد، فرهنگ، تبلیغات. ما در احاطه نیروها و انرژی‌هایی هستیم که میخوان ما را به مسیرهای خاصی هدایت کنند. تنها از طریق درک اصل علت و معلوله که ما میتونیم از جریان‌ها آگاه بشیم، خودمون رو آزاد کنیم و با استقلال گام‌های خودمون رو انتخاب کنیم. هیچ تصادفی وجود نداره، فقط رویدادهایی هستند که علتاشون هنوز برای ما آشکار نشدن. هر عملی واکنشی داره، پس هر چیزی نتیجه عمل پیشین اونه. با درک این میتونیم کنترل زندگیمون رو به دست بگیریم، نه به عنوان قربانی بلکه به عنوان خالق. اما سوال مهم اینه که چطور میتونیم این قانون رو در عمل به کار بگیریم؟ قانون علت و معلول در سراسر جهان هستی حضور داره و در زندگی روزمره‌مون به شکل‌های مختلف ظاهر میشه. برای مثال سلامتی و تندرستی. اگر خوب غذا بخوری، ورزش کنی و از بدنت مراقبت کنی، اثر طبیعی اون سلامتی، انرژی
و پایداری در طول زمانه. در روابط انسانی هم همینطور. احترام، درک متقابل و همدلی اثر اون دوستی و ارتباطهای عمیق و موندگاره. اما اگر آگاهی جای خودو به بی‌صداقتی، عدم تحمل یا بی‌توجهی بده، اثرش تنش، درگیری و فرسودگیه. در زندگی مالی هم همینطور. تصمیم‌های آگاهانه، مدیریت مسئولانه، یادگیری مداوم، اثرشون ثبات و رشده. همانطور که بی‌برنامگی و رفتارهای هیجانی اثرشون اغلب فشار و عقب افتادگیه. این قانون حتی در زندگی درونی ما هم فعاله. اگر ذهنیتی مثبت داشته باشی، اگر افکاری مانند قدردانی، امید و رشد و پرورش بدی، رفتارها و انتخابات در همون جهت حرکت میکنن و فرصتها رو واضح‌تر میبینی. اما اگر ذهن در اختیار بدبینی و افکار منفی باشه، اغلب وارد چرخه از خود تخریبی و دلسردی میشی. قانون علت و معلول قدرت اراده آزاد رو انکار نمیکنه، بلکه اونو فعال میکنه. ما معمار انتخابای خودمون هستیم و انتخابای ما اثرهای زندگی ما رو میسازن. درک عمیق این قانون ما رو به مسئولیت پذیری دعوت میکنه، به این آگاهی که در نهایت نویسنده داستان زندگی خودمون هستیم. اما به کارگیری این اصل نیازمند 3 ویژگی اساسیه: هوشیاری، خودآگاهی و انضباط. هوشیاری یعنی توجه دائمی به افکار، احساسات و واکنش‌ها، یعنی دیدن بعض علت‌ها پیش از اون که تبدیل به اثر بشن. خودآگاهی یعنی شناخت ارزش‌ها، باورها، زخم‌ها و انگیزه‌های عمیق درونه. وقتی ریشه رو بشناسی میتونی مسیر رو تغییر بدی. انضباط یعنی ادامه دادن علت درست حتی وقتی سخته، یعنی مقاومت در برابر تکانه‌ها و پایبندی به رفتارهای سازنده، چون اثرهای بزرگ معمولا نتیجه علتهای کوچیک تکراری هستند. درک و به کارگیری قانون علت و معلول سفری به سوی دگرگونی درونی و تکامله. سفری که در اون از گذشته یاد میگیری و آینده رو آگاهانه میسازی. پس سوال مهم اینجا اینه که تو امروز چه علتی میکاری که فردا اثر اونو ببینی؟ اگه میخوای درباره دانش پنهان بیشتر بدونی، ویدیوهای بعدی رو حتما دنبال کن.